خب رسیدیم قسمت سوم از معرفی و آنالیز شهاب سنگ ها، ارزش‌گذاری و بررسی قیمت به دلار. در قسمت اول و دوم 8 از شهاب سنگ های موجود معرفی کردم. سلام و درود خدمت تمام عزیزان و سروران گرامی. بریم سراغ اولین شهاب سنگ. در قسمت بالا تعداد شهاب سنگ ها در هر دسته رو مشخص کرده. شهاب سنگ های مریخی 7 تا، میزوسیدریت ها 7 تا، پالازیت ها 57 تا، آکوندریت ها 129 تا، کوندریت ها 114 تا و آهنی و قمری. اگر دقت کنین شهاب سنگ های مریخی و میزوسیدریت خیلی کمیابه. اینجا هم 7 تا، هر کدوم بیشتر برای فروش نذاشتم. خب بریم شهاب سنگ اول رو آنالیز کنیم. یک شهاب سنگ آهنی که تو مکزیک پیدا شده. جنسش آهن، اندازش 816 گرم. ضخامت ورقه برش خورده 8.45 در 7.75. این هم شکل خود شهاب سنگ. درون شهاب سنگ برش خورده فلزات آهن و نیکل به زیبایی مشخصه. این هم برش قسمت پشتی. شهاب سنگ تو کشور مکزیک نزدیک تولوکا پیدا شده. برش حکاکی شده پهنای 8.45، وزنش هم 816 گرم. شهاب سنگ آهنی از مکزیک که جنس شهاب سنگ رو توضیح داده. یک شهاب سنگ درشت 8 وجهی، یکی از قدیمی ترین شهاب سنگ های آهن شناخته شده روی زمین که 50 تا 60 هزار سال پیش در نزدیکی شهر امروزی تولوکا در جنوب مکزیک سقوط کرده که توسط مردم محلی برای ساخت ابزار و سلاح استفاده شده که در سال 1776 توسط غرب به عنوان یک شهاب سنگ شناخته شده. جرم اصلی ما در مکزیکو سیتی نگهداری میشه. خطوط شگفت‌انگیز و در هم تنیده رو نشون میده. یه توضیحاتی هم در مورد خود شهاب سنگ آهنی داده. عمدتاً از آهن و نیکل تشکیل شده و بقای هسته تفاضلی هستند که در ابتدای منظومه شمسی از هم جدا شدن. شناسایی شهاب سنگ فلزی اغلب پس از میلیون ها سال پس از برخورد آسان تره، زیرا کاملا با مواد زمینی متفاوت هستند، به ویژه وقتی نسبت جرم به سطح آنها به میان میاد. جرمش نسبت به سطح خیلی بیشتره، یعنی اندازه نسبت به اندازه خود بسیار سنگین هستند. آهن یک فلز با چگالی بالا است، به خاطر همین هسته زمین هم از نیکل و آهنه. یه توضیحاتی هم داده و موارد مرتبط با این شهاب سنگ هم اینجا به فروش گذاشته. شهاب سنگ سیمچان روسیه، وزنش هم 60 گرم، برشش هم 2.37، قیمتش هم $245. این هم همون شهاب سنگ بغلی، شهاب سنگ سیمچان 64 گرم $295 و یک شهاب سنگ دیگه اینجا گذاشتن 6 اینچ، وزنش هم 252 گرم $1125 و یک شهاب سنگ 8 اینچی به وزن 583 گرم برزیل کشف شده $2325. شهاب سنگ ها هرچی کمیابتر ارزشش بیشتر. شکل و طرح و خطوط متخلخل درون سنگ رو به زیبایی مشخصه. سنگ های زمینی اگه برش بزنی داخلش این شکلی نیست. شهاب سنگ رو اگه پیدا کردین، اگه امکانش بود یه قسمتشو بشکنین یا تراش بزنین با سنباده یا سوهان یا حالا سنگ فلز هر چیزی، یه قسمتشو برش بزنین داخل سنگ. اگه شکلش مثل اینا بود که تو چند قسمت نشون دادم 100% شهاب سنگی که دیگه بعد از شناسایی
میمونه مرحله آنالیز که اونم جاهایی هستن که خود ایران، تو خود ایران آنالیز میکنن، یه مبلغی رو میگیرن برات، برگه آنالیز رو صادر میکنن که مطمئن بشی شهاب سنگ یا نه سنگی که پیدا کردیم. خب بریم یه نمونه دیگه هم ببینیم. شهاب سنگ قمری جلا داده شده 3.68 صدم اینچ، 18 گرم، $1950. ارزش بالایی هم داره. سال 2019 منطقه کیدال مالی کشف شده. یه برش سطحی هم ازش زدن. کندریت های درون سنگ به زیبایی مشخصه. سال 2019 در نزدیکی مالی الجزایر. گفتم بیشتر شهاب سنگ ها الجزایر به خاطر صحرایی که داره. خود الجزایر بیشتر مناطق کشورش صحرا تشکیل داده، به خاطر همینم یافتن شهاب سنگ خیلی راحت تره. مجموع جرم اصلیش 47 کیلوگرم بوده که توسط فروشندگان الجزایر کشف و فروخته شده. بزرگترین جرمش هم 40 کیلوگرم بوده. بقیه تکه‌هایی بوده که اطراف اون شهاب سنگ در برخورد با زمین ازش جدا شده و جمع‌آوری شده. شهاب سنگ‌های قمری بسیار نادرن. اکثر قریب به اتفاق شهاب سنگ‌ها از کمربند سیارک‌ها هستند که کمتر از 1% از شهاب سنگ‌های طبقه بندی شده منشأ قمری دارند. 1% کل شهاب سنگ‌ها قمری هستند، یعنی اینقدر کمیابن و به سختی یافت میشه، به خاطر همون هم ارزش گذاریش خیلی بیشتره. کل شهاب سنگ‌های قمری شناخته شده تا الان کمتر از 1000 کیلوگرم که داشتن یک قطعه شهاب سنگ ما دستاورد بسیار نادریه. یکی از دلایل نادر بودن این شهاب سنگ‌ها از نظر ظاهری دقیقاً شبیه سنگ‌های زمینیه که حتی متخصص واقعی شهاب سنگ هم به سختی تشخیص میده. شهاب سنگ‌های قمری فقط در مکان‌هایی که به طور طبیعی فاقد سنگ هستن مانند بیابان‌های شنی، صفحات یخی شناسایی میشن. در واقع هرگز یک شهاب سنگ ماه طبقه بندی شده از آمریکای شمالی یا آمریکای جنوبی یا اروپا وجود نداشته، به خاطر اون دشت و کوه و جنگل و اینا یافتنش سخت‌تره. پس بهترین مناطق برای کشف شهاب سنگ‌های قمری یا حالا مریخی صحرا هستش، مثل صحرایی که تو الجزایر هست، صحرای عربستان، صحرای عمان، صحرای ایران، کویر لود. مناطق راحت‌تر یافت میشه به دلیل نبود سنگ‌های زمینی. چند تا مدل مرتبط با همین شهاب سنگ هم اینجا گذاشتن برای فروش که شهاب سنگ قمری 3.3 اینچ 27 گرم قیمتش گذاشتن $1935. یا این قسمت 1 اینچ شهاب سنگ قمری جلا داده شده 6 گرم 935. هرچی کمیابتر ارزش گذاری هم بیشتر. 1 اینچ گذاشتن به وزن 6 گرم $935، نزدیک به $1000، میشه نزدیکای 80 میلیون. یعنی الان اگه این سنگ 100 گرم بود اون موقع اینم چیز 11 برابر میشد، نزدیکای $10,000. شهاب سنگ قمری صیقلی 2.4 اینچ وزنش هم 9 گرم $675 و این ورش هم یه شهاب سنگ صیقلی قمری 7 گرم یک نزدیکای 2 اینچ گذاشتن $545. خب این هم یه نمونه از شهاب سنگ. ارزش گذاریش هم خیلی بالا به خاطر کمیاب بودنش هست.